get it after the Is it on the wall or a بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تقدیم به تمام دکتر صاحبایی که همین لحظه ویدیو رو میبینن. خوشحال هستم که امروز با یک ویدیو دیگه در خدمت شما قرار داریم. بحث امروز ما و شما دو تا عرض خیلی مهم یا دو تا عرض بسیار مهم نزدی مرزان سیستم تنفسی هست. یکی موضوع ویزینگ است که ویز یاد میشه یا اونمو گاهی وقتا خش کردن یا خس کردن میگن. و موضوع دوم یا عرض دوم استرایدور است که درباره استرایدور و فرق بین ویز و استرایدور باید صحبت بکنم. موقعی که شما یک مقدمه یک ویدیو رو دیدین بعدا درباره اینا صحبت کنیم که ویز چی هست و استرایدور چی هست. اول متوجه باشین وقتی درباره ویز صحبت می‌کنیم، ویز خودش یکی از علائم یا از جمله اعراض سیستم تنفسی هست. ویز را اگر شما تعریف کنین میگه یک آواز موزیکال های پیچ یا بلند است که اکثر اینا بدون استتوسکوپ شنیده میشه. یعنی شما ویز را با گوش خود میشنوین یا میتونین ویز را بگوین که ویز یک های پیچ رانکای. اگر شما اینمی صدا رو با استتوسکوپ بشنوین میگن رانکای میگه، ولی اگر رانکای بدون استتوسکوپ شنیده شود به این میگن ویز. متوجه باشین هرگاه مجرای هوایی کوچک یا اسمال آیروی چی شود تنگ شود بنا به هر دلیلی. وقتی مجرای هوایی تنگ شود، هوا زمانی که از یک مجرای تنگ شده عبور کنه با فشار عبور بکنه یک نوع صدا را تولید میکنه که اینمی صدا را به نام چی میگن ویز میگه. هرگاه میگه طرق هوایی کوچک در اثر اسپازم خودی عضلات جدار برانشول ها و یا در اثر افرازاتی که در اثر التهاب به وجود میاد باعث تنگ شدن مجرای هوایی شود. وقتی هوا از این مجرای تنگ شده عبور بکنه یک نوع صدا حس میشه که اینمی نوع صدا رو ما شما به نام ویز میگیم. اما متوجه باشین که ویز زیادتر در زمان اکسپایریشن یا زیادتر در زمان شهیق چی است متبارز است یا شنیده میشه. ببینید من در اینجا یک صدا رو بر شما پلی میکنم. این صدا رو شما خوب بشنوین که اینمی رو ما شما به نام ویز میگیم و بعد درباره اسباب ویز صحبت خواهد کردیم. یعنی این صدا رو شما هر جای شنیدین اینمی صدا رو به نام ویز میگه. ببینید این صدا ویزه، اینمی صدا او که میکنه این ویز است. این صدا ویز است. باز پلی میکنم خب ببینید میشنوید. اینمی صدا شما در هر جایی که بشنوین اینمی صدا شما به نام ویز میگن. آواز موزیکالی که در اثر تنگ شدن اسمال آیروی یا طرق هوایی کوچک شنیده میشه و این از باعث برانچ اسپازم و یا افراز مواد در داخل لومینی خود برانچ ها کسی چی میشه به وجود میاد. اسباب اینمی ویز چی هست؟ ویز یا خس کردن در کدام امراض شنیده میشه؟ یک از امراضی که اینا در اون شنیده میشه متوجه باشین برانچال اسما هست. اسمای قصبی یک از امراضی هستن که ویز در اون شنیده میشه. امراض دیگه ای که در اونجا ویز شنیده میشه متوجه باشین COPD هست، Chronic Obstructive Pulmonary Disease مثل Chronic Bronchitis، امفیزیما یا اسمال آیروی دیزیز. اینا امراضی هستن که در اونجا هم شما ویز را حس کرده میتونین. و دیگه Acute Respiratory Tract Infection یا اهنتانات حاد طرق تنفسی، اینا هم از جمله عواملی هستن که در اونجا چی هست ویز شنیده میشن. گبه دیگه یا مرض دیگه که در اونجا شما باز هم ویز میشنوین خود برانشیکتاس هستن که در برانشیکتاس که هم در اونجا متوجه باشین هم تنگ شدن طرق تنفسی به وجود آمده باشه و هم سیکریشن واقع شده باشه. شما در اگزاسربیشن خود برانشیکتاس هم میتونین ویز را بشنوین. ببینید ویز استما زیاد معمول است
بعد COPD هست acute respiratory tract infection و بعد برانشیکتاس در اگزاسربیشن برانشیکتاس شما میتونید ویز را بشنوین. خب زمانی که ویز نزد یک مریض وجود داشته باشه، یعنی وقتی یک مریض ما شما ویز داشته باشه، ما کدام سوالات را ازش سوال بکنیم تا ما را به علت از ویز راهنمایی بکنه. متوجه باشین وقتی یک مریض ویز داشته باشد، یعنی نفس تنگی داشته باشد، خیش داشته باشد، صدا داشته باشد تنفسیش، شما ازش پرسان کنید آیا در زمان فعالیت این ویز پیدا میشه یا بعد از فعالیت. اگر یک مریض میگه من در زمان فعالیت برای این خیس یا ویز پیدا میشه و در زمان حرکت من محدودیت برای ایجاد میشه، اینمی ویزی که در زمان فعالیت برای مریض پیدا میشه زیادتر وصف COPD هست. نزد مریضای COPD زیادتر معموله. اما اگه یک مریض میگه نه من وقتی که فعالیت میکنم خوبیم، بعد از اینکه فعالیت من خلاص میشه افتر اکسرسایز من برای ویز پیدا میشه و نفس تنگ میشم، این ویز زیادتر دلالت کننده اسما هست. یعنی در مریضای اسما در زمان فعالیت نه، وقت فعالیت ختم میشه مریض ویز پیدا میکنه، اما در COPD در زمان خود اینمی فعالیت ویز پیدا میشه. بعد پرسانین از مریضایی که ویز داره آیا کدام شب از خاطر اینمی ویز یا خسخسی صدای سینه خود از خواب بیدار میشه یا نمیشه. مریضایی که ویزینگ اونا را شب از خواب بیدار میکنه زیادتر در به اسما میمونه و نزدی مریضای اسما زیاد معموله. بعد از مریضا درباره تب و درباره آلرژیش سوال بکنین که آیا اینا تب داره یا نداره و خصوصا آلرژیش خیلی مهمه، چون مریضای استما اکثر اینا اتوپی هستن، اینا آلرژی دارن، اینا اکثر وقتا رینوری پیدا میکنن، افرازات بینی دارن، اینا زود ریزیش پیدا میکنن، اینا اکثر وقتا آرتیکاریا کسا پیدا میکنه، حساسیت های جلدی پیدا میکنه و اینا را تاریخچه فامیلی از اینا پرسیدن که آیا فامیلی از نام کسی ویزینگ داره نداره، آیا اینا برانشل اسما کسی در خانه داره نداره، چون اسما مریضایی هستن که اتوپی هستن، تاریخچه فامیلی داره و تاریخچه فامیلی خیلی هم مهمه. بعد نزد مریضا پرسان کنین آیا زمانی که اینا چی میشه قدم میزنن و بیدار میشن، در زمانی که صبحی اینا بیدار میشن و قدم زدن آغاز میکنن آیا اینا اینمی ویز از اینا آیا شدید است یا نه، خراب شده میره یا نه، و بعد از اینکه اینا چی است اسپوتوما اینا کلیر میکنه میبینیم یک مقدار ویز از اینا راحت‌تر میشه، در صورتی که مریضا در زمان فعالیت های صبحانه زیادتر از ویز حکایه بکنه، اینا هم زیادتر نزد مریضای COPD معمول هستن که مریضای COPD هم در زمان راه رفتن از طرف صبح اینا ویز دارن و همراه ویز اینا اسپیوتوم هم چی میکنن تخلیه میکنه یا بلغم هم اینا تخلیه میکنه و بلغم هم داره. بعد از اینا درباره اسموک پرسان بکنین، درباره تاریخچه سیگرت کشیدن، اگر یک نفر ویز داره و تاریخچه استفاده نمودن سیگرت داره اینا زیادتر به چی فکر میکنین؟ بعد زیادتر به COPD فکر بکنین، به خاطر که مریضای اسما اکثر اینا زیاد سیگرت نمیکشن و سیگرت کشیدن از اینا زیاد معمول نیست. پس این بود درباره ویز که ویز زیادتر دلالت کننده بندیش یا تنگ شدن طرق تنفسی سفلی یا لاور آیروی ترک هستن، در زمان اکسپایریشن زیادتر شنیده میشه، زیادتر در اسما، در COPD و بعد از او کسا در برانشیکتاسیس و در اکوت لاور انسپایریتری ترک انفکشن ها کسا زیادتر چی میشه دیده میشه. چی است صدای دومی که ما شما میشنویم استرایدور هستن، همیشه ویز با استرایدور باید تشخیص تفریقی شود و استرایدور یک آواز خشینی هستن که اکثرا در اثر بندیش طرق تنفسی علوی یا لارج آیروی ناروینگ به وجود میاد، یعنی هرگاه مجرای هوایی بزرگ مثل تراخیا و برانکاس ها که تنگ شده باشه و یا بندیش واقع شده باشه یک آواز خشین شنیده میشه که آواز خشین زیادتر در زمان اکسپایریتوری، در زمان انسپایریتوری یا در زمان شهیق، در زمانی که شما نفس میکشین در اون زمان متبارزه. گاهی وقتا اگر کسی یک جسم اجنبی انشاق شوه و او به جسم اجنبی میتونه در زمان اکسپایریشن هم کسی چیست صدای استریدور رو به وجود بیاره، اما صدای استریدور زیادتر در زمان انسپایریشن
یا در زمان شهیق زیادتر متبارز هستند و این زیادتر از باعث فورین بادی اسپایریشن به وجود میاد. یعنی در اثر اسپایریشن یک جسم اجنبی که زیادتر لارج آیروی چی بکنه، بندیش برش به وجود بیاره. ببین اینی صدا را شما واضحاً به خاطر بسپارین. اینی صدای چی است؟ صدای استرایدور هستن که شما در تیفل واضح میتونید ببینید. در زمان اسپایریشن ببین صدا میشنوید. این استرایدور هستن. خب شما دیدین که استرایدور چی هست و ویزینگ چی هست. آرزو دارم که فهمیده باشین و متوجه باشین که استرایدور زیادتر دلالت کننده انسداد یا تنگ شدن طرق تنفسی بالایی یا آپر ریسپیراتوری نوروینگ یا ابستراکشن هستن، اما ویز زیادتر لاور آیروی نوروینگ نشان میده. دوم، استرایدور در زمان انسپایریشن زیاد متبارزه و زیادتر در ویز زمان اکسپایریشن زیادتر متبارزه. استرایدور زیادتر از باعث فورین بادی اسپایریشن به وجود میاد. یادتون نره حتما به خاطر حمایت از ما چینل لایک کنین، سابسکرایب بکنین. اگر این ویدیوهایی که در اواخر به شما میسازم براتون مفید است، حتما نظرتون رو کامنت بکنین و با ما شریک بکنین و یادتون نره که با دوستایتان حتما این ویدیوها را به اشتراک بگذارین.